سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام چند حقیقت جالب و عجیب، تاریخی و واقعی و کمتر شنیده شده در مورد مسیحیت و پاپ رو بهتون بگم. قبل از ویدیو میخوام از شما بابت گرفتگی صدام عذرخواهی کنم. ممنون میشم برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کنید. پاپ هم امکان استعفا دارد. برخلاف تصور عموم که فکر میکنن پاپ باید تا پایان عمرش در مقام خود باقی بمونه، پاپ ها هم میتونن استعفا بدن. پاپ بندیکت 16 در سال 2013 نخستین پاپ در حدود 600 سال گذشته بود که داوطلبانه استعفا داد. پاپ لقب رسمی بسیار طولانی دارد. لقب کامل پاپ چیزی حدود 10 عبارت است، از جمله اسقف روم، جانشین پطرس، رهبر رسولان، پیشوای عالی کلیسای جهانی، پدر روحانی جهانی، فرمانروای دولت شهر واتیکان و غیره. اما مردم معمولا فقط به او میگویند پاپ. واتیکان یک کشور مستقله. خیلی ها نمیدونن که واتیکان کوچکترین کشور دنیاست که در دل شهر روم ایتالیا قرار داره. پاپ رئیس این کشوره و پاسپورت مخصوص واتیکان داره. بعضی از پاپ ها گذشته های غیر مذهبی داشتن. مثلا پاپ فرانسیس قبل از ورود به کشیشی در یک باشگاه شبانه کار میکرده و نگهبان بوده. یا پاپ ژان پل دوم سابقه بازیگری و تئاتر داشته. جسد یکی از پاپ ها رو در مراسمی رسمی جابجا کردند. در سال 897 میلادی پاپ استفان ششم دستور داد جسد پاپ پیشین فرموسوس رو از قبر در بیارن، لباس رسمی پاپ بهش بپوشونن و در دادگاهی نمادین محاکمش کنن. به این مراسم گفتن دادگاه وحشت. بعد از محکوم شدن انگشتان دست جسد رو بریدن و دوباره دفنش کردند. زمانی بوده که 2 یا حتی 3 پاپ همزمان حکومت می‌کردند. در قرن 14 و 15 میلادی به دلیل اختلافات سیاسی و مذهبی گاهی 2 یا 3 نفر خودشون رو همزمان پاپ معرفی می‌کردند. این دوره را شکاف بزرگ غربی می‌نامند. حتی بعضی کلیساها پاپ مخصوص به خودشون رو داشتند. و اما پاپ زن. در قرون وسطی افسانه‌ای مشهور شد درباره زنی به نام پاپ ژوان که گفته میشد خودش رو به شکل مرد درآورد و سالها در واتیکان به عنوان پاپ خدمت کرد تا اینکه وسط خیابان زایمان کرد و هویت واقعیش فاش شد. اگرچه این داستان توسط واتیکان رد شده، اما قرنها بین مردم رایج بوده و حتی در بعضی منابع قرون وسطایی به آن اشاره شده. کلیسای کاتولیک زمانی فهرست کتاب‌های ممنوع منتشر می‌کرد. برای بیش از 400 سال واتیکان فهرستی رسمی به نام ایندکس لیبروروم پروهیبیتوروم داشت که در آن کتاب‌هایی که مطالعهشان ممنوع بود لیست شده بود. آثار گالیله، دکارت و بسیاری از فیلسوفان و دانشمندان بزرگ در این فهرست بودند. پاپ ها زمانی ارتش داشتند و در جنگ ها شرکت می کردند. تا قرنها پاپ ها نه تنها رهبران مذهبی بلکه فرمانروایان سیاسی و نظامی هم بودند. ارتش واتیکان در جنگ ها شرکت می کرد و پاپ ها بعضاً شمشیر به دست رهبری جنگ ها را به عهده می گرفتند. مجسمه پطرس مقدس در واتیکان انگشت ندارد. در کلیسای سن پتر در واتیکان مجسمه ای از پطرس مقدس هست که زائران قرن‌هاست برای تبرک پای مجسمه رو میبوسند یا لمس میکنند. به قدری این کار تکرار شده که انگشتان پای مجسمه عملاً فرسوده و ناپدید شده.
مواردی رو که در ادامه میگم یه مجموعه از حقایق واقعی، خرافی و عجیب در مورد کلیسای کاتولیک و تاریخ پاپ هاست که بیشتر شبیه داستانهای جن و پریه ولی واقعا در منابع تاریخی ثبت شده. مراسم نشستن بر صندلی با سوراخ برای بررسی جنسیت پاپ. بعد از افسانه پاپ ژوئان، همون پاپ زن، برای مدتی در قرون وسطا مراسمی انجام میشد که پاپ منتخب باید روی صندلی مخصوص با سوراخ در وسطش می نشست. یکی از کاردینال ها زیر صندلی می رفت تا مطمئن بشه پاپ مذکره. این مراسم بعدها کنار گذاشته شد ولی در منابعی از وجودش نام برده شده. پاپ سیاه، افسانه یا پیشبینی. در برخی پیشگویی‌های قرون وسطایی گفته شده آخرین پاپ تاریخ پاپ سیاه خواهد بود، نه به خاطر رنگ پوست بلکه به خاطر وابستگی به فرقه یسوعیان که لباسهای سیاه می‌پوشند. جالبه که پاپ فرانسیس اولین پاپ یسوعی در تاریخه و بعضی‌ها به شوخی یا جدی بهش لقب پاپ سیاه دادن. جسد پاپ ها گاهی سالم میمونه و به عنوان معجزه معرفی میشه. در مواردی جسد برخی قدیسان و پاپ ها بعد از سالها بدون هیچ نشانه ای از فساد باقی مونده. واتیکان این موارد رو نشونه تقدس فرد میدونه. یکی از معروفترین ها جسد سنت برنادت در فرانسه است که هنوز هم قابل بازدیده و تقریباً سالم باقی مونده. پاپی که به یک گربه علاقه عجیبی داشت. پاپ بندیکت 16 به قدری به گربهش وابسته بود که در واتیکان او را با خودش همه جا می برد. مردم حتی شروع به ساختن مجسمه‌های کوچک گربه او کردند. بعضی‌ها در اون زمان باور داشتند که گربه پاپ نشونه‌ای از روح القدس داره. دخمه‌های پنهان زیر واتیکان. زیر کلیسای سن پتر تونل‌ها و دخمه‌هایی هست که قدمتشون به قبل از مسیحیت برمیگرده. بعضی‌ها اعتقاد دارن که در این دخمه‌ها اسرار مهمی از تاریخ پنهان شده، از جمله اسناد گم شده، اشیاء مقدس و حتی شواهدی از افسانه‌هایی مثل جام مقدس. دخالت پاپ در تقویم ما. تقویمی که الان استفاده می‌کنیم تقویم میلادی در سال 1582 توسط پاپ گرگوری 13 معرفی شد. جالبه که برای هماهنگ کردن سال شمسی با سال واقعی اون سال 10 روز از تقویم حذف کردن. مثلا در ایتالیا روز 4 اکتبر مستقیما به 15 اکتبر پرید. اگه تو هم مثل من عاشق دونستن بخش‌های رازآلود و مرموز کلیسا و واتیکان هستی، حتما کلمه کلیسا رو برام کامنت کن تا قسمت بعدی رو بسازم. ممنون که تا اینجای ویدیو گوش کردین. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشین. ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید.